به نام خالق هستی، قدرت ناخودآگاه ذهن شما، فصل 6. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم به خاطر تماشای ویدیوهای قبلی و گذاشتن نظرات ارزشمندتان تشکر می کنم و امیدوارم از طریق این کانال سهم کوچکی در اصلاح سبک زندگی شما عزیزان ایفا کرده باشم. لطفاً ما رو حمایت و به دوستان خود معرفی کنید. یک مهندس یک تکنیک و فرایند برای ساختن یک پل یا موتور دارد. ذهن شما نیز مانند مهندس دارای تکنیکی برای اداره، کنترل و هدایت زندگی شماست. باید بدانید که روش‌ها و تکنیک‌ها اصولی هستند. در ساخت پل گلدن گیت، مهندس ارشد اصول ریاضیات تنش‌ها و فشارها را درک کرد. دوم اینکه او تصویری از پل ایدئال آن طرف خلیج داشت. گام سوم استفاده وی از روش‌های آزمایش شده و اثبات شده بود که با استفاده از آن اصول تا زمانی که پل شکل نگرفت و ما بر روی آن حرکت نکردیم اجرا شد. همچنین تکنیک ها و روش هایی وجود دارد که به وسیله آنها دعاهای شما مستجاب می شود. اگر دعای شما مستجاب شود، راهی وجود دارد که در آن مستجاب می شود و این یک روش علمی است. هیچ چیزی با شانس اتفاق نمی افتد. این یک دنیای قانون و نظم است. در این فصل شما می توانید تکنیک های عملی پیشرفت و پرورش زندگی معنوی خود را پیدا کنید. دعاهای شما نباید مثل بادکنک در هوا بماند. آنها باید به جایی بروند و در زندگی شما به نتیجه برسند. وقتی می‌خواهیم دعا را تجزیه تحلیل کنیم، متوجه می‌شویم که رویکردها و روش‌های مختلفی وجود دارد. ما در این کتاب دعاهای رسمی و آیینی مورد استفاده در خدمات مذهبی را در نظر نخواهیم گرفت. اینها در عبادت‌های گروهی جایگاه مهمی دارند. ما بلافاصله به روش‌های دعای شخصی توجه می‌کنیم، زیرا در زندگی روزمره شما به کار می‌رود و برای کمک به دیگران استفاده می‌شود. دعا فرموله کردن ایده‌ای در مورد چیزی است که ما می‌خواهیم انجام دهیم. دعا آرزوی صادقانه روح است. آرزوی شما دعای شماست. این از عمیق‌ترین نیازهای شما بیرون می‌آید و چیزهایی را که در زندگی می‌خواهید آشکار می‌کند. خوشا به حال آنها که گرسنه و تشنه عدالت هستند، زیرا آنها سیر خواهند شد. این واقعاً دعا، گرسنگی و آتش زندگی برای صلح، هماهنگی، سلامتی، شادی و سایر برکات زندگی است. تکنیک عبور از تسویه ذهن ناخودآگاه. این امر اساساً در القای ذهن ناخودآگاه برای پذیرش درخواست شما توسط ذهن آگاه است. این انتقال بهتر است در حالت خیال پردازی انجام شود. بدانید که در ذهن عمیق شما هوش بی‌نهایت و قدرت بی‌نهایت وجود دارد. فقط با آرامش به آنچه می‌خواهید فکر کنید. ببینید از این لحظه به بعد بارورتر می‌شود. مثل دختر بچه‌ای باشید که خیلی سرفه شدید و گلودرد داشته است. او با قاطعیت و به طور مکرر اعلام کرد: الان میمیرم. حدود 1 ساعت بعد از دنیا رفت. از این تکنیک با سادگی و ساده‌لوحی کامل استفاده کنید. ذهن ناخودآگاه شما
طرح شما را میپذیرد. اگر در حال ساخت خانه جدیدی برای خود و خانواده خود هستید، شما می‌دانید که به نقشه اصلی خانه خود بسیار علاقه‌مند خواهید شد. شما می‌توانید معماران را با نقشه مطابقت دهید. شما مواد را تماشا می‌کنید و فقط بهترین چوب، فولاد، در واقع بهترین ها را از همه مصالح انتخاب می‌کنید. در مورد خانه ذهنی و طرح ذهنی خود برای خوشبختی و ثروت چه می‌کنید؟ تمام تجربیات و همه چیزهایی که وارد زندگی شما می شود به ماهیت عناصر سازنده ذهنی بستگی دارد که از آنها در ساخت خانه روانی خود استفاده می کنید. اگر طرح شما پر از الگوهای ذهنی ترس، نگرانی، اضطراب یا کمبود باشد و اگر ناامیدی، تردید و بدبینی داشته باشید، آنگاه بافت مواد ذهنی که در ذهن خود می‌بافید به صورت انواع مختلف ذهن بیشتر مراقبت، تنش، اضطراب و محدودیت خواهد شد. اساسی ترین و دامنه دارترین فعالیت در زندگی فعالیتی است که هر ساعت بیرداری در ذهنیت خود ایجاد می کنید. حرف شما بی صدا و نامرئی است، با این وجود واقعی است. شما دائما در حال ساختن خانه ذهنی خود هستید و اندیشه و تصور ذهنی شما نمایانگر طرح اصلی شماست. ساعت به ساعت، لحظه به لحظه می توانید با افکاری که به آن فکر می کنید، ایده هایی که در خود نگه داشته اید، اعتقاداتی که می پذیرید و صحنه هایی که در استودیوی مخفی ذهن خود تمرین می کنید، سلامتی، موفقیت و خوشبختی درخشان ایجاد کنید. این عمارت باشکوه که در ساخت آن دائما مشغول آن هستید، شخصیت، هویت شما در این پرواز، کل داستان زندگی شما در این زمین است. این طرح جدید را دریافت کنید. با تحقق صلح، هماهنگی، شادی و حسن نیت لحظه حال را با آرامش بسازید. با تأکید بر این موارد و ادعای آنها، ذهن ناخودآگاه شما طرح شما را میپذیرد و همه این موارد را عملی میکند. با ثمره‌های آنها را خواهید شناخت. علم و هنر دعای واقعی. اصطلاح علم به معنای دانش است که هماهنگ، مرتب و منظم است. بیایید به علم و هنر دعای واقعی بپردازیم، زیرا این امر به اصول اساسی زندگی و تکنیک‌ها و فرایندهایی می‌پردازد که می‌توان آنها را در زندگی شما و همچنین در زندگی هر انسانی وقتی او آنها را صادقانه به کار برد نشان داد. این هنر تکنیک یا روند شماست و علمی که پشت آن است پاسخ قطعی ذهن خلاق بر تصویر ذهنی یا فکری شماست. بپرسید، به شما داده می شود. جستجو کنید و آن را خواهید یافت. در را بزنید و در به روی شما باز می شود. در اینجا به شما گفته می شود آنچه را که خواسته اید دریافت خواهید کرد. هنگام در زدن در به روی شما باز می شود و آنچه را که جستجو می کنید خواهید یافت. این آموزش حاکی از مشخص بودن قوانین ذهنی و معنوی است. همیشه پاسخ مستقیم از هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاه شما نسبت به تفکر آگاهانه شما وجود دارد. اگر نان بخواهید سنگی دریافت نمی کنید. اگر قرار است دریافت کنید باید با اعتقاد بپرسید. ذهن شما از فکر کردن به سمت چیز دیگر منحرف می شود. تا زمانی که تصویری در ذهن وجود نداشته باشد نمی تواند حرکت کند، زیرا چیزی برای حرکت به سمت آن وجود ندارد. دعای شما که عمل ذهنی شماست باید قبل از اینکه نیروی ناخودآگاه شما بر آن تأثیر بگذارد
آن را پربار کند، به عنوان تصویری در ذهن شما پذیرفته شود. شما باید به یک نقطه پذیرش در ذهن خود برسید، یک حالت کامل و بیچون و چرا از توافق. این تأمل باید با احساس شادی و آرامش در پیشبینی انجام حتمی خواسته شما همراه باشد. مبنای محکم هنر و علم دعای واقعی دانش و اطمینان کامل شماست که حرکت ذهن آگاه شما پاسخ قطعی از ذهن ناخودآگاه شما که با خرد بی حد و حصر و قدرت بی نهایت است به دست می آورد. با پیروی از این روش دعای شما مستجاب می شود. تکنیک تجسم ساده ترین و بارزترین روش برای تدوین ایده تجسم آن است. دیدن آن در خیال خود به شکلی واضح مانند اینکه زنده است. شما می توانید تنها آنچه را که در جهان خارج وجود دارد با چشم غیر مسلح مشاهده کنید. به روشی مشابه آنچه می توانید در ذهن خود تجسم کنید از قبل در حوزه نامرئی ذهن شما وجود دارد. هر تصویری که در ذهن خود دارید محتوای چیزهایی است که به آنها امید می رود و شواهد چیزهایی است که دیده نمی شوند. آنچه در تصورات شکل می دهید به اندازه سایر اعضای بدن واقعی است. ایده و فکر واقعی است و اگر به تصویر ذهنی خود وفادار باشید روزی در دنیای عینی شما ظاهر می شود. این فرایند تفکر برداشت‌هایی را در ذهن شما ایجاد می‌کند. این برداشت‌ها به نوبه خود به عنوان واقعیت‌ها و تجارب در زندگی شما آشکار می‌شوند. سازنده نوع ساختاری که می‌خواهد تجسم می‌کند. او آن را همانطور که می‌خواهد کامل شود می‌بیند. تصاویر و فرایندهای تفکر او به یک قالب پلاستیکی تبدیل می شود که ساختمان از آن ظهور می کند. یک قالب زیبا یا زشت، یک آسمان خراش یا یک ساختمان بسیار پایین. تصویر ذهنی او همانطور که روی کاغذ ترسیم می شود پیش بینی می شود. در نهایت پیمانکار و کارگرانش مواد اساسی را جمع آوری می کنند و ساختمان تا پایان کار پیشرفت می کند و کاملا مطابق با الگوی ذهنی معمار است. من قبل از صحبت کردن از پلتفرم از روش تجسم استفاده می کنم. محرک های ذهنم را ساکت می کنم تا بتوانم تصاویر فکری خود را به ذهن ناخودآگاه ارائه دهم. سپس تمام سالن اجتماعات و صندلی‌های پر از زن و مرد را به تصویر می‌کشم و هر کدام از آنها از حضور شفابخش بی‌نهایت درون هر یک روشن شده و الهام گرفته شده‌اند. من آنها را درخشان، شاد و آزاد می‌بینم. با ساختن این ایده در تصوراتم من بی صدا آن را در آنجا به عنوان یک تصویر ذهنی حفظ کردم، در حالی که تصور می کنم و می شنوم زنان و مردان می گویند من بهبود یافتم. من احساس فوق‌العاده‌ای می کنم. من یک بهبودی فوری داشتم. من دگرگون شدم. این را حدود 10 دقیقه یا بیشتر ادامه می دهم. می دانم و احساس می کنم ذهن و بدن هر فرد از عشق، تمامیت، زیبایی و کمال اشباع شده است. آگاهی من تا حدی افزایش می‌یابد که در ذهنم می‌توانم صدای جمعیتی را که سلامتی و خوشبختی خود را اعلام می‌کنند بشنوم. سپس کل تصویر را آزاد می‌کنم و به بستر می‌روم. تقریباً هر یک شنبه بعضی از افراد می‌ایستند و می‌گویند که دعای آنها مستجاب شده است.
روش فیلم ذهنی. چینی ها می گویند یک عکس 1000 کلمه است. ویلیام جیمز، پدر روانشناسی آمریکا، بر این واقعیت تاکید دارد که ذهن ناخودآگاه هر تصویری را که در ذهن نگه داشته می شود و با ایمان پشتیبانی می شود به تصویر می کشد. طوری رفتار کنید که گویی من هستم و خواهم بود. چند سال پیش من در خاورمیانه در چندین ایالت سخنرانی می کردم و آرزو داشتم که یک مکان دائمی در منطقه عمومی داشته باشم که بتوانم از آنجا به کسانی که می خواهند کمک کنند خدمت کنم. من به مکان دوری سفر کردم اما این آرزو از ذهنم خارج نشد. یک روز است در حالی که در هتلی در اسپوکن واشنگتن بودم کاملا روی یک کاناپه آرام گرفتم. توجه خود را متمرکز کردم و با روشی آرام و منفعلانه تصور کردم که با مخاطبان زیادی صحبت می کنم و در واقع گفتم خوشحالم که در اینجا هستم. من برای فرصت ایدئال دعا کردم. من در تخیلات مخاطب مجازی را دیدم و واقعیت همه را احساس کردم. من نقش یک بازیگر را بازی کردم. این فیلم ذهنی را دراماتیک کردم و از اینکه این تصویر به ذهن ناخودآگاه من منتقل می شود احساس رضایت می کردم و این باعث می شد که آن به شیوه خودش آن را به تصویر بکشد. صبح روز بعد هنگام بیدار شدن احساس آرامش و رضایت بیشتری داشتم و در عرض چند روز تلگرافی دریافت کردم که از من خواسته بود تا یک سازمان را در غرب میانه به عهده بگیرم که انجام دادم و برای چندین سال از آن لذت فوق‌العاده‌ای بردم. روش تشریح شده در اینجا مورد توجه بسیاری قرار گرفت که آن را به عنوان روش فیلم ذهنی توصیف کردند. من نامه‌های بیشماری از افرادی دریافت کردم که به صحبت‌های رادیویی و سخنرانی‌های عمومی هفتگی من گوش می‌دهند و از نتایج شگفت انگیزی که با استفاده از این روش در فروش املاک خود کسب کردند به من میگویند من به کسانی که خانه یا ملکی برای فروش دارند پیشنهاد میکنم که آنها خودشان را متقاعد کنند که قیمت آنها مناسب است. بنابراین من ادعا میکنم که هوش بی‌نهایت خریدار را که واقعاً میخواهد این ملک را داشته باشد و آن را دوست دارد برای آنها جذب میکند و در آن موفق میشوند. بعد از انجام این کار من به آنها پیشنهاد میکنم که ذهن خود را آسوده کنند، آرام شوند، رها شوند و به حالت نیمه خواب و خواب آلودگی در بیایند که این همه تلاش ذهنی را به حداقل میرساند. سپس آنها باید چک را در دست خود به تصویر بکشند، از چک خوشحال شوند، از چک تشکر کنند و احساس طبیعی بودن کل فیلم ذهنی ایجاد شده در ذهن خود را به خواب برسانند. آنها باید طوری رفتار کنند که گویی این یک واقعیت عینی است و ذهن ناخودآگاه آن را تحت تاثیر قرار می‌دهد و از طریق جریان‌های عمیق‌تر ذهن خریدار و فروشنده به هم نزدیک می‌شوند. تصویری ذهنی که با پشتوانه ایمان در ذهن نگه داشته می‌شود محقق خواهد شد. تکنیک بودوین. چارلز بودوین استاد انستیتوت روسو فرانسه بود. وی یک رواندرمانگر درخشان و یک مدیر تحقیقاتی در مدرسه شفابخشی نیونانسی بود که در سال 1910 آموخت که بهترین راه برای تحت تاثیر قرار دادن ذهن ناخودآگاه ورود به یک حالت نیمه خواب، خواب‌آلود یا وضعیتی شبیه به خواب است که در آن تمام تلاش به حداقل کاهش یافت. سپس به روشی آرام، منفعل و پذیرا با تأمل ایده را به ناخودآگاه منتقل می کند. فرمول زیر فرمول وی است.
یک روش بسیار ساده برای اطمینان از این اشباع ذهن ناخودآگاه این است که ایده را که هدف پیشنهاد دست خلاصه کنیم و آن را در یک عبارت کوتاه که به راحتی قابل درک است جمع‌بندی کند که می تواند آن را در حافظه حک کند و آن را بارها و بارها به عنوان لالایی تکرار کند. چندین سال پیش یک خانم جوان در لس آنجلس درگیر یک دادخواست طولانی و تلخ خانواده بر سر یک وصیت شد. شوهرش تمام دارایی خود را به او وصیت کرده بود و پسران و دخترانش با ازدواج قبلی به سختی درگیر شکستن وصیت شدند. تکنیک بودوین برای او شرح داده شد و این همان کاری است که او انجام داد. او بدن خود را در صندلی راحتی آرام کرد، به حالت خواب‌آلودگی رسید و همانطور که پیشنهاد شد ایده نیاز او را به عبارتی متشکل از 6 کلمه که به راحتی در حافظه حک شده است تبدیل کرد. این امر با نظم الهی به انجام رسیده است. اهمیت این کلمات برای او به این معنی بود که هوش بی‌نهایت که از طریق قوانین ذهن ناخودآگاه او کار می کند، یک تنظیم هماهنگ از طریق اصل هماهنگی ایجاد می کند. او این روش را هر شب حدود 10 شب ادامه داد. پس از آنکه به حالت خواب‌آلودگی رسید، آرام آرام بی صدا و احساساتی این جمله را تکرار می کرد. این امر با نظم الهی به انجام رسیده است. بارها و بارها احساس آرامش درونی و آرامشی فراگیر را احساس می کند. سپس به خواب عمیق و عادی خود فرو رفت. صبح روز 11 به دنبال استفاده از روش فوق وی با احساس رفاه از خواب بیدار شد و اعتقاد داشت که این کار به پایان رسیده است. وکیل وی در همان روز با او تماس گرفت و گفت که وکیل مخالف و موکل‌های وی مایل به توافق هستند. توافق هماهنگی حاصل شد و دادخواهی متوقف شد. تکنیک خواب: با وارد شدن به حالت نیمه خواب و خواب‌آلود تلاش به حداقل می‌رسد. ذهن آگاه در حالت خواب‌آلودگی تا حدود زیادی غرق می‌شود. دلیل این امر این است که بالاترین درجه بیرون زدگی از ذهن ناخودآگاه قبل از خواب و درست بعد از بیدار شدن ما اتفاق می‌افتد. در این حالت افکار منفی که تمایل به خنثی کردن میل شما دارند و از پذیرش ذهن ناخودآگاه شما جلوگیری می‌کنند دیگر وجود ندارد. فرض کنید می‌خواهید از یک عادت مخرب خلاص شوید. حالتی راحت به خود بگیرید. بدن خود را آرام کنید و بی حرکت باشید. به حالت خواب‌آلودگی درآیید و در آن حالت خواب‌آلود به آرامی بارها و بارها به صورت لالایی بگویید من کاملا از این عادت رها شده‌ام. هماهنگی و آرامش روحی بر همه حاکم است. موارد بالا را به صورت بی صدا به آرامی و با عشق به مدت 5 یا 10 دقیقه شب و صبح تکرار کنید. هر بار که کلمات را تکرار می کنید ارزش عاطفی بیشتر می شود. وقتی خواستار تکرار عادات منفی شدید، فرمول بالا را خودتان با صدای بلند تکرار کنید. به این معنی که شما ذهن ناخودآگاه را وادار می کنید که ایده را بپذیرد و یک درمان را به دنبال خواهد داشت. تکنیک متشکرم: در کتاب مقدس پولس توصیه می کند که درخواستهای خود را با ستایش و شکرگزاری اعلام کنیم. برخی از نتایج خارق‌العاده این روش ساده دعا را دنبال می کند. قلب سپاسگزار همیشه به نیروهای خلاق جهان نزدیک است و باعث می شود بر اساس قانون روابط متقابل، بر اساس یک قانون کنش و واکنش کیهانی، نعمتهای بیشماری به سمت آن سرازیر شود.
به عنوان مثال پدری برای فارغ التحصیلی به پسر خود قول ماشین می‌دهد. پسر هنوز ماشین را تحویل نگرفته است، اما بسیار سپاسگزار و خوشحال است و مانند اینکه واقعاً ماشین را تحویل گرفته خوشحال است. او می‌داند که پدرش به وعده خود عمل خواهد کرد و حتی اگر هنوز ماشین را تحویل نگرفته باشد پر از سپاس و شادی است. با این حال او آن را با خوشحالی و شکرگزاری در ذهن خود پذیرفته است. من توضیح خواهم داد که چگونه آقای بروک این روش را با نتایج عالی به کار برد. وی گفت صورت حسابها در حال انباشته شدن است. من بیکارم، 3 فرزند دارم و هیچ پولی ندارم. چه کاری باید انجام دهم؟ به طور منظم هر شب و صبح برای مدت زمان حدود 3 هفته کلمات پدر به خاطر ثروتم ممنونم را با روشی آرام آرام تکرار می‌کرد تا اینکه احساس یا حالت شوق‌گذاری بر ذهن او حاکم بود. او تصور می‌کرد که به قدرت و هوش بی‌نهایت درون خود می‌پردازد و می‌داند که البته نمی‌تواند هوش خلاق یا ذهن بی‌نهایت را ببیند. او با چشم درونی ادراک معنوی در حال دیدن بود و فهمید که تصور او از ثروت علت اصلی نسبت به پول، موقعیت و مواد غذایی مورد نیاز است. تفکر و اندیشه او ماده ثروتی بود که با هر نوع شرایط مقدماتی گره نخورده بود. بارها و بارها با تکرار ممنون پدر، ذهن و قلب او تا حد پذیرش بالا می رفت و وقتی ترس، فکر کمبود، فقر و پریشانی به ذهن او خطور می کرد می گفت متشکرم پدر، هر چقدر لازم باشد. او می‌دانست که همانطور که به نگرش سپاسگزارانه خود ادامه می‌دهد، ذهن خود را به ایده ثروت که به صورت اتفاقی به وقوع پیوسته است جبران خواهد کرد. عاقبت دعای او بسیار جالب است. پس از دعا به روش فوق الذکر با کارفرمای سابق خود در خیابان آشنا شد که 20 سال او را ندیده بود. این مرد موقعیت بسیار پردرآمدی را به او پیشنهاد داد و $500 با وام موقت به او داد. امروز آقای بروک نایب رئیس شرکتی است که برای آن کار می کند. اظهارات اخیر وی به من این بود: من هرگز شگفتی های متشکرم پدر را فراموش نمی کنم. این برای من معجزه کرده است. روش تأییدی. اثربخشی تأیید عمدتاً توسط درک شما از حقیقت و معنای پشت کلمات تعیین می شود. در دعا از تکرار بیهوده استفاده نکنید. بنابراین قدرت تأیید شما در استفاده هوشمندانه از موارد مثبت و مشخص است. به عنوان مثال پسری 3 و 3 را جمع می کند و 7 را روی تخت سیاه می نویسد. معلم با اطمینان با استفاده از ریاضی تایید می کند که 3 و 3 6 است. بنابراین پسر بر این اساس چهره خود را تغییر می دهد. گفته های معلم 3 و 3 را برابر با 6 نکرد، زیرا حرف آخر یک حقیقت ریاضی بود. حقیقت ریاضی باعث شد که پسر ارقام موجود روی تخت سیاه را دوباره مرتب کند. بیماری غیر طبیعی است، سالم بودن طبیعی است. سلامتی حقیقت وجود شماست. هنگامی که سلامتی، هماهنگی و آرامش را برای خود یا دیگری تأیید کنید و وقتی متوجه شوید این اصول جهانی وجود شماست، الگوهای منفی ذهن ناخودآگاه خود را بر اساس ایمان و درک خود از آنچه که تأیید می کنید دوباره مرتب خواهید کرد. نتیجه روند مثبت دعا بستگی به انطباق شما با اصول زندگی صرف نظر از ظاهر دارد. لحظه‌ای در نظر بگیرید که یک اصل ریاضی وجود دارد و هیچ خطایی ندارد.
یک اصل حقیقت وجود دارد اما هیچ صداقتی نیست. یک اصل هوشمندی وجود دارد اما هیچ جهلی نیست. یک اصل هماهنگی وجود دارد و هیچ اختلافی وجود ندارد. یک اصل بهداشت وجود دارد اما هیچ بیماری نیست و یک اصل فراوانی وجود دارد اما هیچ فقری نیست. نویسنده روش مثبت را برای استفاده توسط خواهرش که قرار بود برای برداشتن سنگ صفرا در بیمارستانی در انگلستان تحت عمل جراحی قرار گیرد انتخاب کرد. شرایط توصیف شده بر اساس تشخیص آزمایشات بیمارستان و روش‌های معمول اشعه ایکس بود. او از من خواست که برای او دعا کنم. ما از نظر جغرافیایی حدود 6500 مایل از هم فاصله داشتیم، اما در اصل ذهن زمان و مکان وجود ندارد. ذهن یا هوش بی نهایت به طور همزمان در هر نقطه وجود دارد. من تمام فکر را از تدبیر علائم و شخصیتی جسمی کنار کشیدم. من به شرح زیر تایید کردم. این دعا برای خواهر من کاترین است. او آرام و در صلح، متین، سنجیده، آرام و آسوده است. هوش درمانی ذهن ناخودآگاه او که بدن او را ایجاد کرده است، اکنون هر سلول، عصب، بافت، عضله و استخوان وجود او مطابق با الگوی کامل همه اندامهای موجود در ذهن ناخودآگاه او متحول ساخته است. بی صدا به آرامی تمام الگوهای تفکر مخدوش در ذهن ناخودآگاه او برداشته و حل می شود و نشاط، تمامیت و زیبایی اصل زندگی در هر اتم از وجود او آشکار می شود. او اکنون باز و پذیرای جریان‌های درمانی است که مانند رودخانه از او عبور می‌کند و او را به سلامتی، هماهنگی و آرامش کامل می‌رساند. همه تحریف‌ها و تصاویر زشت اکنون توسط اقیانوس بیکران عشق و صلح که در او جریان دارد شسته شده است و همینطور است. من هر روز چندین بار موارد فوق را تایید کردم و در پایان 2 هفته خواهرم معاینه‌ای انجام داد که بهبود قابل توجهی را نشان داد و اشعه ایکس منفی بود. تصدیق این است که اظهار کنید چنین است و همچنان که این نگرش ذهنی خود را درست حفظ می کنید، صرف نظر از تمام شواهد خلاف آن دعای خود را پاسخ خواهید گرفت. فکر شما فقط می تواند تایید کند، زیرا حتی اگر چیزی را انکار کنید، در واقع وجود آنچه را انکار می کنید تایید می کنید. تکرار یک تایید، دانستن اینکه چه میگویید و چرا آن را میگویید، ذهن را به سمت آن حالت آگاهی سوق میدهد که در آنجا آنچه را بیان میکنید درست است، میپذیرد. ادامه دادن حقایق زندگی را ادامه دهید تا زمانی که واکنش ناخودآگاه را به دست آورید که راضی کننده است. روش استدلالی. این روش فقط همان چیزی است که این کلمه بر آن دلالت دارد. این از روی دکتر فینز از مین ناشی می شود. دکتر کوینبی یکی از پیشگامان درمان ذهنی و روحی حدود 100 سال پیش در بلفاست مین زندگی و تمرین کرد. کتابی به نام کوامبی که در سال 1921 توسط شرکت توماس کرول شهر نیویورک منتشر شد و ویراستار آن در کتابخانه شما موجود است. این کتاب گزارش روزنامه در مورد نتایج چشمگیر این مرد در دعا درمانی بیماران است.
کوینبی بسیاری از معجزات شفابخشی که در کتاب مقدس ثبت شده است را تکرار کرد. به طور خلاصه روش استدلالی استفاده شده از نظر کوینبی شامل استدلال معنوی است که در آن شما بیمار و خود را متقاعد می کنید که بیماری وی به دلیل باور غلط، ترس‌های بی اساس و الگوهای منفی موجود در ذهن ناخودآگاه وی است. شما آن را به روشنی در ذهن خود استدلال می کنید و بیمار خود را متقاعد می کنید که این بیماری یا درد فقط به دلیل الگوی فکری مخدوش و پیچیده است که در بدن او شکل گرفته است. این باور غلط به برخی از قدرت‌های بیرونی و دلایل بیرونی اکنون خود را به عنوان بیماری خارج کرده و می‌توان با تغییر الگوهای فکری تغییر کرد. شما برای فرد بیمار توضیح می دهید که اساس همه بهبودی تغییر عقیده است. شما همچنین اشاره می کنید که ذهن ناخودآگاه بدن و همه اعضای آن را ایجاد کرده است. بنابراین می داند که چگونه می تواند آن را بهبود بخشد. می تواند آن را بهبود بخشد و اکنون که صحبت می کنید این کار را انجام می دهید. شما در دادگاه ذهن خود استدلال می کنید که این بیماری سایه‌ای از ذهن است که مبتنی بر تصاویر فکری بیمارگونه و آغشته به بیماری است. شما همچنان به جمع‌آوری شواهدی می پردازید که می توانید از طرف قدرت شفابخشی جمع کنید که در وهله اول همه اندام‌ها را ایجاد کرده است و از هر سلول، عصب و بافت یک الگوی کامل برخوردار است. سپس در دادگاه ذهن خود به نفع خود یا بیمار خود حکم صادر می کنید. شما بیمار را با ایمان و درک معنوی آزاد می کنید. شواهد روحی و معنوی شما طاقت فرساست. وجود یک ذهن، آنچه شما به صورت واقعی احساس می کنید در تجربه بیمار زنده می شود. این رویه اساساً روش استدلالی است که دکتر کوینبی از ماین از 1849 تا 1869 استفاده کرده است. روش مطلق مانند درمان موج صوتی مدرن است. بسیاری از مردم در سراسر جهان این شکل از دعادرمانی را انجام می‌دهند که نتایج فوق‌العاده‌ای دارد. شخصی که از روش مطلق استفاده می‌کند مانند جان جونز نام بیمار را ذکر می‌کند. سپس بی صدا و به آرامی به خدا و خصوصیات و صفات او از جمله خداوند همه سعادت است، عشق بی حد و مرز، هوش بی نهایت، قدرتمند، خرد بی حد و مرز، هماهنگی مطلق، زیبایی وصف ناپذیر و کمال فکر می کند. همانطور که او بی صدا در این خط فکر می کند، او در هوشیاری به یک طول موج روحانی جدید تبدیل می شود. در آن زمان او احساس می کند اقیانوس بیکران عشق خدا برخلاف خودش در حال حل همه چیز در ذهن و بدن جان جونز است که برای او دعا می کند. او احساس می کند تمام قدرت و عشق به خدا اکنون معطوف به جان جونز است و هر آنچه او را اذیت می کند یا آزار می دهد اکنون در حضور اقیانوس بیکران زندگی و عشق کاملا خنثی می شود. روش مطلق دعا را می توان به موج صوتی یا صوتی درمانی تشبیه کرد که اخیراً توسط پزشکی برجسته در لس آنجلس به من نشان داده شده است. او یک دستگاه موج صوتی فوق‌العاده دارد که با سرعت فوق‌العاده‌ای نوسان می کند و امواج صوتی را به هر ناحیه از بدن که به آنجا هدایت می شود می فرستد.
این امواج صوتی را میتوان کنترل کرد و او به من گفت برای دستیابی به نتایج چشمگیر در رسوبات کلسیم در آرتروز و بهبود باید سایر شرایط نگران کننده را از بین برد. آیا تا حدی با تعمق در خصوصیات و صفات خداوند به خودمان میاییم؟ آیا امواج الکترونیکی معنوی هماهنگی، سلامتی و صلح ایجاد می کنیم؟ بسیاری از شفابخشی های چشمگیر این تکنیک دعا را دنبال می کند. یک معلول پیاده روی می کند. دکتر کوئنبی که قبلا در این فصل در مورد او صحبت کردیم، در سالهای آخر کار درمانی خود از روش مطلق استفاده کرد. او واقعا پدر پزشکی روانتنی و اولین روانکاو بود. او توانایی تشخیص روشن بینانه علت عذاب، رنج و درد بیمار را داشت. در زیر یک گزارش فشرده از بهبود یک معلول است که در نسخه های خطی کوئنبی ثبت شده. کوئنبی را برای ملاقات با زنی لنگ پیر و در بستر خوابیده فرا خواندند. وی اظهار داشت که بیماری وی به این دلیل بود که وی به عقیدتی چنان کوچک و منقبض زندانی شد که قادر به ایستادن به حالت ایستاده و حرکت نبود. او در مقبره ترس و جهل زندگی می کرد. علاوه بر این او کتاب مقدس را به معنای واقعی کلمه می گرفت و این باعث ترس او شد. کوئنبی گفت در این مقبره حضور و قدرت خدا بود که می‌خواست زنجیرها را پاره کند، پیوندها را بشکند و از مرگ زنده کند. هنگامی که او از دیگران توضیحاتی در مورد برخی از بخش‌های کتاب مقدس می‌خواست، در پاسخ دادن سنگ می‌انداختند، آنگاه در نان شب خود خواهند ماند. دکتر کوئنبی به دلیل تحریک و ترس ناشی از عدم توانایی دیدن واضح معنای متن کتاب مقدس که در حال خواندن بود، بیماری وی را ابری و راکت تشخیص داد. این با احساس سنگین و تنبل او در بدن خود را نشان می‌دهد که به عنوان فلج خاتمه می‌یابد. در این هنگام کوئنبی از او پرسید که منظور از آیات کتاب مقدس چیست؟ با این وجود مدتی با شما هستم و سپس به سراغ او می روم که مرا فرستاده است، مرا جستجو خواهد کرد و مرا نخواهید یافت و آنجا که من هستم آنجا نمی توانید بیایید. او پاسخ داد که این به معنای رفتن عیسی به بهشت است. کوئنبی توضیح داد که معنای واقعی او این است که به او گفت که کمی با او بودن به معنای توضیح او در مورد علائم، احساسات و علل او است. یعنی او لحظه‌ای نسبت به او دلسوزی و همدردی داشت، اما نمی‌توانست در آن حالت روحی باقی بماند. قدم بعدی رفتن به سوی او بود که ما را فرستاد و همانطور که کوئنبی اشاره کرد، قدرت خلاقیت خداوند در همه ما بود. کوئنبی بلان فاصله در ذهن او سفر کرد و ایدئال الهی را در نظر گرفت، یعنی نشاط، هوش، هماهنگی و قدرت خدا که در فرد بیمار کار می کند. به همین دلیل است که او به زن گفت بنابراین جایی که من می روم نمی توانی بیایی، زیرا در عقیده محدود و محصور خود هستی و من در سلامت هستم. این دعا و توضیح یک احساس فوری ایجاد کرد و تغییری در ذهن او ایجاد شد. او بدون عصا راه رفت. کوئنبی گفت که این یکی از منحصر به فردترین درمانهای وی است. او به قول خودش به اشتباه مرده بود تا او را زنده کند، یا حقیقت این بود که او را از مرده زنده کند. کوئنبی قیام مسیح را نقل کرد و آن را در مورد مسیح یا سلامتی خود به کار برد. این یک اثر قدرتمند بر او ایجاد کرد.
او همچنین برای او توضیح داد که حقیقتی که او پذیرفت فرشته یا ایده بود که سنگ، ترس، جهل و خرافات را دور انداخت و در نتیجه قدرت شفابخشی خدا را آزاد کرد و این باعث ساختن کل او شد. روش حکم کردن. قدرت با توجه به احساس و ایمانی که در پس آن است وارد کلمه ما می شود. وقتی فهمیدم قدرتی که جهل را به حرکت در می آورد از جانب ما حرکت می کند و از حرف ما پشتیبانی می کند، اعتماد و اطمینان ما بیشتر می شود. شما سعی نمی کنید و قدرت را به قدرت اضافه کنید. بنابراین هیچ تلاش ذهنی، اجبار، زور یا درگیری ذهنی نباید وجود داشته باشد. دختری جوان از روش حکم کردن در مورد مرد جوانی استفاده می کرد که دائما با او تماس می گرفت. او را برای قرار ملاقات تحت فشار قرار می داد و در محل کارش با او ملاقات می کرد. برای او خلاص شدن از شر او بسیار دشوار بود. او به شرح زیر حکم کرد: من به خدا واگذار می کنم. او در همه زمانها در جایگاه واقعی خود است. من آزاد هستم و او آزاد است. اکنون من تصمیم می گیرم که سخنان من به ذهن بی نهایت برود و آن را تحقق بخشد. بنابراین وی گفت که او ناپدید شد و از آن پس هرگز او را ندیده و افزود: به نظر می رسد زمین او را بلعیده است. چیزی را فرمان می دهی و آن را برای تو تثبیت می کند و نور در راه تو می تابد. خود را در خدمت حقیقت علمی قرار دهید. 1. مهندس ذهن باشید و از فنون آزمایش شده و اثبات شده در ساختن زندگی با عظمت و بزرگتر استفاده کنید. 2. آرزوی شما دعای شماست. اکنون تحقق خواسته خود را به تصویر بکشید و واقعیت آن را احساس کنید و لذت دعای مستجاب را تجربه خواهید کرد. 3. تمایل به انجام آسان کارها و با کمک مطمئن علم روانشناسی داشته باشید. 4. شما می توانید با افکاری که در استودیوی پیش پنهان ذهن خود فکر می کنید سلامتی، موفقیت و خوشبختی درخشان ایجاد کنید. 5. تا زمانی که شخصاً ثابت کنید که همیشه پاسخ مستقیمی از هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاه شما نسبت به تفکر آگاهانه شما به صورت علمی وجود دارد آزمایش کنید. 6. احساس خوشحالی و آرامش را در پیش بینی انجام حتمی خواسته خود احساس کنید. هر تصویر ذهنی که در ذهن خود دارید محتوای چیزهایی است که می توان به آنها امیدوار بود و شواهد چیزهایی است که دیده نمی شود. 7. یک تصویر ذهنی 1000 کلمه ارزش دارد. ناخودآگاه شما هر تصویری را که در ذهن شما پشتیبانی می شود با ایمان به تصویر می کشد. 8. در دعا از هر گونه تلاش یا زورگویی ذهنی پرهیز کنید. به حالت نیمه خواب و خواب‌آلود درآیید و با احساس خوابیدن و دانستن اینکه دعایتان مستجاب شده است خود را به خواب بیندازید. 9. به یاد داشته باشید که قلب سپاسگزار همیشه به ثروت‌های جهان نزدیک است. 10. تصدیق این است که اظهار کنید چنین است و همچنان که این نگرش ذهنی خود را درست حفظ می کنید صرف نظر از تمام شواهد خلاف آن دعای خود را دریافت خواهید کرد. 11. با تفکر در عشق و جلال خدا موجهای الکترونیکی هماهنگی، سلامتی و آرامش ایجاد کنید. 12. آنچه را که شما به عنوان واقعی حکم می کنید و احساس می کنید محقق خواهد شد. حکم، هماهنگی، سلامتی، صلح و فراوانی.
در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.